سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدین به جلسه 27م از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش که قراره این جلسه در مورد نورپردازی خارجی صحبت بکنیم. و قبل اینکه بریم سراغ آموزش بچه ها حتما چنل رو سابسکرایب بکنید، زنگوله بغلش رو فعال بکنید و ویدیو لایک بکنید، کامنت بذارید و انرژی بدید. برو بریم. خب بچه ها، جلسات پیش کلا نورپردازی، در واقع یه ورکشاپ گذاشتم که کلا نورپردازی داخلی رو جمع کردیم با هم دیگه. توی این 6 تا پارتی که اینجا هستش، این صحنه رو کامل 0 تا 100 همه چیشو، نورشو و متریالاشو و دوربین گذاری، رندر، تنظیمات رندر، هر چیزی که بود و با هم دیگه جمعش کردیم. حالا سه تا من اینجا نمونه کارهای بچه هم گذاشتم از خروجیشون که در واقع اومدن آموزش رو نگاه کردن و تمرین کردن و به یه خروجی های خیلی خفنی رسیدن که توی این سه پارت کامل میتونید ببینید و نکات آموزشی هم داخلش گفتم. دیگه این سراغ آموزش. بچه اینجا من براتون یه دونه ویلا فایلشو گذاشتم داخل کانال تلگرام. اگه عضو نشدید حتما عضو بشید و لینک کانال تلگرام توی دیسکریپشن هست، میتونید اونجا بزنید روی لینک و بیایید و این فایل دانلود بکنید. در واقع هر چی فایل است من میذارم اونجا. اینجا یه دونه حجم داریم، یه حجم جالب و باحالیه که حالت ویلاییه و فقط من کاری که داخل این حجم کردم، البته این حجم کاملا آماده است، من اصلا مدل نکردم و از سایت بکنم تیردی زیپ دانلود کردم و سایت خیلی خوبیه. و اینکه یه سری درخت داشت اطرافش، یه سری چیزای اضافی داشت، همه رو پاک کردم چون درخت و چمن و اینا همه رو می‌خوایم داخل آنریل انجین بذاریم. البته تو این جلسه خیلی کم به اون میپردازیم، بیشتر نورپردازی برام مهمه، ولی خب درختم مهمه چون سایه هایی میندازه داخل کارمون که کارمون رو خوشگل میکنه. و اینکه حالا یه سری آبجکت، حالا مثلا ماهی، اینا من دیگه پاکشون نکردم، گوشم بمونه. ولی خب در کل صحنه اینه و دیگه صحنه سبک‌تر از این من نتونستم پیدا بکنم. خیلی دنبال صحنه گشتم که سبک باشه، دیگه سبک‌ترینش بود. حالا یه سری اینجا قلب سنگ و این چیزا هستش که حالا دیگه با اینا کار نداریم. بریم بچه‌ها، این الان صحنه آماده است. خب می‌بینید متریال جدا شده، همه چی اوکی شده. شما دیگه اگه خودتون مدل می‌کنید، دیگه جلسه پیش من کامل گفتم میگه اینا رو جدا بکنید، علاوه متریال مثلا اتچ شده باشن. مثلا ببینید الان مشکلاتی که اینجا هستش، البته داخل کار یه سری مشکلات هست که داخل آنریل کامل بهش میپردازیم و برمیگردیم دوباره رفرش میکنیم. خب که حالا من فایل نهایی یعنی رفرش شده شو براتون میذارم. ببینید اینا، میبینید این قاب پنجره چسبیده به شیشه، این نباید همچین چیزی باشه، به مشکل میخوریم. اینو داخل آنریل من یه سری نکاتشو میگم. مثلا ببینید اینجا الان کاملا جداست، اومدم من جدا کردم اینجا. ببینید البته این بره، ببینید کامل شیشه جداست که حالا میرسیم اون. بریم یه خروجی بگیریم. قبلش آنریلمون رو باز کنیم، یه دونه پروژه همینجا توی این فولدر و فولدر یا فولدر دیگه، تلفظهای من رو ببخشید. حالا مثلا یه دونه اسم میذارم، اسم خودم مثلا میذارم، میخوام چه باشه معلوم بشه، میخوام خروجی بگیرم مشخص باشه. حالا اینم باز شد. بچه ها احتمالا این آموزش توی چند پارت ضبط میشه و بخاطر اینکه طولانی نشه من پارت به پارتش میکنم که شما در واقع بینشون بیاید و آنتراک داشته باشید، استراحت بکنید و نمیخوام مثلا 1 ساعت 2 ساعت فقط صحبت بکنم، یه بینشون پارت به پارت میکنم، کوچیک میکنم آموزشو که بتونید خیلی راحت تر نگاه بکنید. خب باز شد آنریلمون. میایم اینجا اول این لود لیات رو میزنیم، همین میزنیم. این دیفالت خود آنریل 5 این شکلی آنریل 5، ولی خب من خودم رو آنریل 4 کلاسیک خیلی راحت ترم چون ابزاراش هستش.
حالا میایم داخل مکس، اینم یه اکسپورت میگیریم، همینجا بغل همین فایلمون میزنیم و اکسپورت دستی هم میگیریم بچه‌ها، چون احتمالاً قرار رفرش بکنیم. دوستان لایف سینک و این چیزا اصلا کلا در از پیشم گفتم اصلا زیاد حال نمی‌کنم باهاش، چون هم سنگین میکنه پروژه رو، هم اذیت میکنه، میپره بیرون، واقعا جالب نیستش. خب برای ما خروجی رو گرفتش، میایم اینجا و دیتا اسمیت و فایل ایمپورت رو میزنیم و میایم اینجا و فایلمون رو انتخاب میکنیم، یه نیو فولدر باز میکنیم به نام تیردی که فایلمون کلا بره داخل این و جیومتری و متریال همه چی بیاد. با اینا هم که کار نداریم و همین. بچه‌ها به این نکته که هستش، همین که کارتون ایمپورت شد بلا فاصله سیو کنید پروژه‌تون رو. و چون من داخل پروژه قبلی که کلا انجام میدادم حواسم مثلا نمیشد فایل ایمپورت میکردم و سیو نمیکردم، دفعه میپرید و کلا فایل میپرید بچه‌ها، از بیس فایل میرفت رو هوا. پس همین که اومد یه سیو آل میزنی، یه سیو سلکت میزنی، تمام. حداقل بدونی که آقا حجمتون ایمپورت شده و اوکی اومده و سیو هم کردید که باشه. این تا داره سیو میشه، این پایینم داره برای ما اون شیدراشو میشناسه. منظور از اون شیدر یعنی اینکه اون حجماشو میشناسه و متریالاشو میاره داخل کار و یه سری حرکت ها میزنه. بچه این جلسه ما قرار نیست متریال خیلی زیاد توضیح بدیم، البته متریال کامل توضیح دادم و هر چیزی که بودشو، ولی نکته‌ای که هستش اینه که یه سری متریاله که لازمه و قرار ادیت بشه اینجا بهتون میگم که خیلی مهمه، نگفتم تا بار که قراره تو این جلسه بهتون بگم که راحت تر بتونید باش کار بکنید. حالا میایم اینجا، یکم طول کشید برای شما، 100% طول میکشه که کامل بیاد و سیوش بکنه. مثلا این سیو بالو من زدم خیلی طول کشید تا سیو کنه و همینجا هم یه سیو کارنت لول هم میذارم که دیگه مطمئن بشم که اینجا داخل این لول هم سیو بشه. اینم پوشه ویلاس که اینم فایل اصلیش که قرار رفرش بکنیم، اینجا رفرش میکنیم. بریم داخل کار که حالا این نور و این چیزا خودش باشه که با اینا اصلا فعلا کار نداریم، قرار حذفش بکنیم. و اینکه نکته‌ای که هستش، الان مثلا بعضیاتون میگید که آدم مثلا میترسه همچین صحنه‌ای میبینه که الان باید چی کار بکنم، مثلا این صحنه اومد از کجا شروع بکنم، مثلا این صحنه خارجی مثلا تا حالا کار نکردم و اینا. اصلا واقعا چیز سختی نیست که شما بخواید بیاید و الکی استرس وارد کنید به خودتون. بعضیا اصلا به من پیام میدن که چرا من استرس میگیرم یه کاری رو میخوام شروع بکنم. خب یه ذره مثلا پروژه سنگین میشه، یه ذره مثلا پروژه پیچیده میشه، مثلا اون کسی که حالا مدل سازی کرده یا حالا طرح زده مثلا یه حرکتی داخل پروژه انجام میده، حالا اون کسی که میخواد رندر بگیره میترسه، میگه که یه موقع خوب در نیاد اینا. کلا بچه‌ها ببینید بیس همه چی، یعنی هر چی یه دیفالتی داره، شما اون کارا رو انجام بدید، یعنی درست انجام بدید، پروژه اصلا خود به خود خوب در میاد، اصلا ربطی به این نداره که الان مثلا کجا شروع بکنم. یعنی چند تا پروژه شما انجام بدید کامل دستتون میاد که چی کار باید بکنید. الان دقیقاً تو همین جا هم همین کار موقع انجام بدیم. موقعی که حجمتون اومد من هیچ کاری نکردم، حتی نورا همه چی گوشم مونده. میایم چیکار میکنیم؟ میایم اول حجمو بررسی میکنیم، میریم آقا مشکلش کجاست. آقا همین الان داره مشکلاتش خودش نشون میده. نکنید اینجا رو، اینو ببینید، نکنید این دیوار اینجا معلومه، اینجا معلوم نیست، مثلا یک لایه است. میبینید اینا همشون مشکل دیگه. بعضیا میترسن و پروژه نمیگیرن متاسفانه و مثلا اینجور مشکلات میبینم راحت اینا حل میشه. نکنید سقف الان اینجوریه، از بالا نگاه میکنیم اینجوریه، از پایین نگاه میکنیم اینجوریه. این بچه دو تا روش داره، اینکه برگردیم داخل مکس درست بکنیم که من این کار انجام نمیدم، یا اینکه همینجا توی متریال درستش میکنیم. چجوری؟ میایم قسمت حالا تیردی، میایم یه دونه فولدر درست میکنیم. الان فقط بچه‌ها میخوایم پروژه رو آماده نورپردازی بکنیم، الان نورپردازی فعلا نمیخوام انجام بدیم. خب میزنیم مثلا متریال،
یه متریال درست میکنیم به نام صف 1. درسته؟ و یه دونه بهش کلید 3 رو نگه میداریم، یه دونه رنگ بهش میدیم، رنگ سفید. تا اینجا دیگه همتون بلدید. ببینید این متریال سفید. حالا سیوش میکنیم، اپلای و سیو، و میایم اینجا بدید دورم داخلش، میایم اینجا اول قبل اینکه حالا سیوش کنیم اینو کانورت تو پارامتر میکنیم، اینو میذاریم همون صف 1. خب و حالا دوباره سیوش میکنیم، میایم ضبط رو میزنیم، رو این میزنیم، اینم اینستنس ازش میسازیم، یکی راست میگه اینستنس، اینم صف 1. میریم داخلش، همچین صفحه ای روبرو میشید که حالا اینجا رنگش رو میتونید تغییر بدید که کامل در مورد این چیزا ما صحبت کردیم قبلا. و میایم اینجا فقط سرچ میکنیم تو سایت، اینو میزنیم، اینم میزنیم. ببینید الان اینجا هیچ اتفاقی نیفتاد، میریم داخل پروژه میفهمیم. ببینید الان ما سقفمون الان اینجوریه دیگه. الان ما اینو بدیم به اینجا، نکنید بذار بالا بدم چون هستش. ببینید الان میدم اینجا، دادم به این، حالا میرم داخل فضا، حالا اینجا رو ببینید سقف هست، خیلی راحت. البته ما الان با داخلش اصلا هیچ کاری نداریم بچه‌ها، اصلا داخل قرار نیست کاری انجام بدی، ولی خب مثلا یه متریال سفید مثلا میدیم به کار اینجوری، ببینید که بدون متریال هم نمونه. مثلا ببینید اینجا رو میدیم به این، تموم شد. یا مثلا ببینید اینجا رو خالیه، بعد برید داخلش، ببینید بعد برید داخلش بگردید اونجا رو پیدا بکنید. ببینید یه ذره این اذیت میکنه که اینجاست دیگه، ببینید اینهاش اینه، به اینم یه دونه اینو میدیم، از این و پر میشه، نکنید راحت پر شد. و هر جای پروژه دیدید این کار انجام بدید، هر جا رو. من اینو از قصد، یعنی این مشکل بودش، من می‌خواستم درستش کنم داخل مکس اول، مثلا یه مودیفایر شل بهش بدم و تمام کنم کارو، ولی این کارو نکردم. گفتم که شما خودتون بیایید داخل آنریل این کار انجام بدید. نکنید الان هر جایی که ما شیشه، البته نه، هر جایی که می‌بینید اینجوری سفید میدید، مثلا کل ساختمون سفید بدید. حالا این سنگا بذارید باشه، سنگم الان بهتون میگم چیکار بکنید. حالا من پروژه رو کلا رنگ سفید میدم اون جاهایی که مشکل داره رو، بعد دوباره ادامه ویدیو که مثلا اینجا. بریم بچه‌ها، اونجا که لازم بود من متریال سفید دادم. حالا واسه اینجا چیکار بکنیم؟ اگه می‌خوایم همچین متریالی استفاده بکنیم، میایم اینجا کویکسل رو باز می‌کنیم، کویکسل بریجو. خب از داخل این متریال برمی‌داریم، راحت تره دیگه. حالا من چند تا متریالم دانلود کردم که از اونها استفاده می‌کنم و سعی کنید بچه‌ها فیلشکن من روشن باشه واسه کویکسل بریج. ولی خب اگه فیلشکن ندارید، اصلا این متریال آماده خود آنریل استفاده بکنید. و توی این قسمت البته برای من نداره چون خودم آپلودش نکردم، فکر میکنم برای من اینجا نداره، ولی برای شما مثلا باید داشته باشه که اگه دوست داشتید میتونید آپلود بکنید. بذارم این اومد یا نه. بچه‌ها من اینجا یه سری متریال دانلود کردم از قبل، که حالا اینم از قبل داشتم و همینو میزنم و برای من اینجا میاد، همینو میدم به این. ببینید همچین چیزی برای من شد. حالا نکته‌ای که هستش چیه؟ الان من اینو به این بدم نکنید بازم درست نمیشه. چرا؟ چون داخل متریال این اون تو ساید رو من روشن نکردم. میریم اینجا و تو ساید رو میزنیم و روشن میکنیم، اینجوری دیگه تو کلش اعمال میشه. ببینید الان کامل درست شد، ببینید خیلی خوشگل برای ما اومد. همینطور اینجا به اینم میدیم، به اینم میدیم. البته این چیزو میخواید پیدا بکنید نکنید اینجاست توی سورفیس، یه ذره اینترنت اذیت میکنه. توی قسمت استون بیام پایین تر، ایناش بستش کلا یه ذره چون اینترنت
ضعیفه دیر میاره این کلیک میکنم مثلا دیر اعمال میشه. میره بچه ها اینجا هستش و کامل میتونید دانلود بکنید همون با میدیوم کوالیتی که براتون بیاره. خب الان حدودا اوکیه و پروژه تقریبا ببینید پریدش، بخاطر فقط این چیزا میگم ها، خیلی اذیت میکنه بعضی موقع، ولی خب ما پروژه رو سیو کرده بودیم. خب بچه‌ها پروژه رو در واقع چون سیو کرده بودیم برگشتش و نکته ای که هستش ببینید این کف الان دوباره حالا می‌خوایم متریال بدیم، مثلا متریال کویکس بریش می‌بینید چه جوری میشه بعد اسکیلشه. خب میایم اینجا از این قسمت حالا من یه متریال دیگه ای دادم، مثلا اسکیلش کم می‌کنیم مثلا 1/100 که بزرگتر بشه. ببین چوری شو ناکنید داره کم کم بزرگ میشه. حالا میذاریم 1000 مثلا، میبینید خوب شدش. حالا میذاریم این عدد بزنم برم چجوریه، این باز بهتره، این عدد خوبیه و همین. حالا این گیریده‌ای که اینجا میبینید اینه بچه ها، ببینید این گیریده اینو حذف کنید نکنید اینجا هم حذف میشه. خب با اینم کار نداریم، کلا اصلا با متریال زیاد کار نداریم، فقط اینا رو من متریال دادم که در واقع اون باگاش رفع بشه، چون ما کلا بیشتر موقع میذاریم روی این حالت نور پردازی میکنیم که حالا متریال معلوم میشه. اگر نکنید روی این حالت بذارید نکنید متریالی که دادید اینجوریه، میبینید چون متریال رو حذف میکنه و خود حجم میمونه. برای همین روی دیتیل لایتینگ میذاریم که کامل همه چی ما نشون بده، که یه ذره میبینید اون بامپ و متریال هم به ما اینجا نشون میده که واقعا قشنگه. حالا اینجا من وای میسم خب و کنترل 1 رو میزنم، کنترل 1 که یه دوربین اینجا بذاره، دوربین یه ویوپورت بذاره که آقا من مثلا دکمه 1 رو کیبورد زدم برگردم اینجا نورپردازیمو چک بکنم. یا مثلا میتونیم این قسمت این ور بذاریم یا اینجا مثلا اینجا مثلا میشه این پله ها جای خوبیه. اینجا یه کنترل 2 شماره 2، الان 1 رو بزنم بیاد اینجا، 2 رو بزنم بیاد اینجا، خیلی راحت و همین. حالا میریم سراغ نور. هرچی اینجا نوره از این صفحه که هیچی حذفش میکنم، این نور هیچی حذفش، اینم حذف، اینم حذف، اینم حذف، حتی پست پروسس هم من حذفش میکنم. یعنی الان پروژه ما 0 و هیچ چیزی داخلش نیست. میذارم حالت آنلیت که پروژه مشخص بشه که بتونم قسمت مختلفشو بذارم. اینم سینما، این دوربینش هم حذف میکنم. ببین بچه‌ها هیچ چی داخل صحنمون الان نیستش. میام حالا اینجا این قسمت من ذره سرعت دوربینو اوکیه. خب میام اینجا یه پست پروسس میذارم، این قسمت پست پروسس والیوم میذارم اینجا، اسکیلشو بزرگ میکنم. هم اینجا میتونید اسکیلشو بزرگ بکنید، همینجا میتونید اسکیلشو اینجا به این صورت، ببینید خیلی راحت و ارتفاعشو عالیه. حالا میریم توی قسمت تاپ. قسمت تاپ میخوایم تنظیم کنیم ببینیم دقیقا کجاست. میخوام کل پروژمون رو بگیره بچه‌ها. بکی بچه‌ها بهم پیام داده بود که آقا مثلا چی میشه برای من مثلا یه ذره بیرون مونده لب به لب. اصلا دیگه بعضی سوالا این پرسم مثلا این مینینگو لب به لب اینه، میگم خب یکم اینو خب اینو بگیرید بکشید این و این قشنگ کل پروژه رو بگیره. انگار مثلا خیلی فشار، اصلا به سیستم فشار نمیاره همچین حرکتی. واقعا یه سری سوالات عجیب غریب بعضی میپرسم من واقعا خندم میگیره، ولی خب سعی میکنم که جواب همشون رو بدم. اینم زیرشه، این قسمت لفت که میانیم پایین یکم اسکیلش رو بالا بیشتر میکنیم، ببینید اینجوری
رایت این هم دقیقا رو پروژه است، فرانت هم همینطور و بک هم همینطور و تاپ و اینا هم که اوکی بود. حالا این قسمت پرسپکتیو ببینید کامل الان برای ما همه چیش عالیه و مشخصه. اینم که جای پروژه‌مونه. خب بچه‌ها پروژه‌تون رو حتما سیو کنید. همین سیوال بزنید اوکی. دکمه 1 رو میزنم اینجا، میام دکمه 1 رو میزنم میام اینجا و در واقع هم لیت رو میتونم بزنم و هم دیتیل لایتینگ. ببینید همچین صحنه الان داریم. الان میخوایم صحنه‌مون روشن بکنیم، فقط روشن بکنیم. چیکار میکنیم؟ میام قسمت لایتینگ دایرکشنال لایت میزنیم و خورشید رو میاریم داخل کارمون. ببینید خیلی راحت الان خورشید رو من قشنگ اون تأثیرش رو داره داخل صحنه ما میذاریم. ببینید چه سایه خوبی ما داره میده. حالا ببینید از الان من میخوام خورشید رو تنظیم بکنم. ببینید ما همچین سایه هایی قسمت موویبل بچه ها حتما بذارید قسمت موویبل باشه چون فوق العاده مهمه. میام سورس انگلش رو زیاد میکنم یکم، بیام اینجا این آره سورس انگلش از اینجا بزنیم برگردم سر جاش. سورس انگلش از اینجا من زیاد میکنم اگه الان خیلی تیزه میام محوش میکنم. میگم اینجا اصلا واقعا غیر طبیعیه، یکم محوش میکنم خوشگل، یعنی اصلا عین واقعیت. خب اینا از الان تنظیم بشه اینا درسته. نکته ای که ازش بچه‌ها ببین الان من اینجا وایسادم رفتم روی این آب حالت حالا آب ببینید اینجا رو این نمیخوام حالت بلومی سبز رنگی اینجا نمیخوام باشه. میام پست پروسس رو کلیک میکنم میام قسمت بلوم متدش رو میذارم روی در واقع متدش رو روشن میکنم و اینو کمش میکنم. ببینید تمام خیلی عالی برای ما اینجا اومد. همین با استاندارد باشه بیا با این کار نریم. حالا بچه‌ها همه پست پروسس نورا رو همه رو میتونید بذارید داخل یه پوشه و مثلا یه پوشه برای خودتون درست کنید بذارید اینجا. ببینید رفت اینجا اسم اینا مثلا رینیمش بکنید و البته روی چند بار کلیک کنید فکر کنم آره مثلا لایت. ببینید کلا لایت ها میره اینجا. خاموشم بکنم اون پست پروسس اینا همه میره. حالا چیز دیگه هم که اضافه میکنیم چیه؟ میخوایم از روشی از اون روش بریم که توی جلسه نمیدونم چندم بود که اومدیم پروژه داخلیمونو به صورت جوری تنظیم کردیم که بتونیم همزمان هم غروبش کنیم صحنمونو هم روزش بکنیم شبش کنیم و گفتم اون حرکت روی داخلی زیاد تأثیر یعنی استفاده نمیشه، ولی داخل پروژه های خارجی خیلی استفاده میشه. چه جوری؟ حالا من یکم اینو تنظیمش کنم. یه کوچولو میخوام سایه اینجا بندازه. ببینید همچین سایه های من میخوام. خب حالا نکته ای که هستش میام این قسمت یه قسمت اسکایلایت اضافه میکنم بهش. خب ببینید الان من اسکایلایت اضافه کردم اینجا برای ما میتونم HDRI بهش اضافه بکنم. نکنید اگه من HDRI اضافه کنم نکنید تأثیرش رو داخل صحنه‌مون گذاشت. نکنید ببینید اون تأثیر آسمون رو داریم روی صحنه‌مون میبینیم. خب ولی من این نمیخوام استفاده بکنم از این چون اون نورپردازیشو من توی جلسه دیگه میگم، یه جلسه بعد اون سبک نورپردازی بهتون میگم که با HDRI. ولی این جلسه میخوام با همون در واقع روش هوشمند یکم هوشمندتر انجام بدم که به نظرم خیلی باحال تره. این ریل تایم کپچر هم حتما تیکشو میزنم یه ارور به من میده. ارور چی میگه؟ میگه آقا اینو زدی باید چی بیاری؟ باید اینجا بیای در واقع مثلا ابر بیاری، نمیدونم اتمسفر بیاری. میایم این قسمت اینجا میتونیم سرچ بکنیم ولی خب اینجا هست دیگه. اسکای اتمسفر رو وقتی که بیاریم ناکنید آسمون اومد. خب اون ارور هم برای ما رفتش. ببینید الان من اینو خاموش میکنم. ببینید تأثیرش اینجا ببینید روی این شیشه هایی که اینجا هست. نکنید یه رنگ آبی میاد داخل کار. نکنید این دقیقاً چیزی که ما دنبالشیم.
تأثیرش رو در واقع اینجا، یعنی الان پروژه ما داره کم کم طبیعی میشه. خب که حالا اینجا یه سری تنظیمات داره، میتونید تنظیم بکنید. ببینید یکم مثلا اون حالت در واقع تاریک‌تر یا یه ذره نور رو در واقع نزدیک‌تر بکنیم. اون رنگی که اون خود آسمون داره میتونید تنظیم کنید که به نظر مثلا دست نزنید. ارتفاع رو میتونید تنظیم کنید. ببینید یکم حالت شب شد، حالت اینا البته الان باز با هم دیگه اوکیش میکنیم. و اینجا هم حالا یه سری تنظیمات داره که حالا زیاد دوست ندارم توی تنظیمات برم، چون فقط این چند تای اول به نظر به دردمون میخوره. و نکته بعدی، این کف ما هم الان مشکیه، یه چیزی میخواد دیگه. خب میایم این قسمت و فوگ رو اضافه میکنیم. ببینید کامل برای ما اومد. خب حالا چی کم داریم؟ یه دونه ابر کم داریم داخل کارمون. این کلود رو میایم داخل کنیم، ابرای ما کامل اضافه شد. این خورشید خیلی خوشگل اینجا خورشید داره نشون میده. ببینید این الان نورپردازی شد که در واقع بتونیم پروژمون رو یکم جمع جور بکنیم لازم نورپردازی، که حالا بچه‌ها جلسه بعد کامل توضیح میدم. و این جلسه رو نمیخوام زیاد بشه، این جلسه بیا جلسه بعد اونجا کامل بهتون توضیح خواهم داد و همین پارت بعد بهتون رو میبینم.